مجموعی که شما مشاهده میکنین تقریبا 4200 سال قدمت داره. مثلا عادی سوتولا مثل این کار ما بهش میگیم پته دوزی. 15% از فروش محصولاتمون رو برای احیا و مرمت قناتمون بذاریم. اینجا بیابان لوط، کلوت‌های شهداده. بفرمایید. شهداد در واقع از توابع استان کرمانه، بعد در حاشیه بیابان لوط واقع شده، بزرگترین بخش ایران محسوب میشه و دارای ظرفیت‌های بالقوه است در زمینه گردشگری و کشاورزی. همینجا نگه داریم زحمت شما سمت راست. اینجا هم هتل پایاب، هتل سنتی پایاب که توسط یکی از افراد بومی محل اینجا راه اندازی شده. شهداد در ادوار مختلف تاریخ دارای نامه‌های زیادی بوده. بلدالصالحین که از نامه‌های قدیم شهداد بوده، آراتا شهداد و که اسم فعلی شهداد هست و خبیث از دیگر نامه‌های شهداد بوده و میشه گفت شهداد به لحاظ تاریخی واقعاً از یک پیشینی بسیار غنی برخوردار بوده و هست که درفش شهداد یا همون پرچم فلزی شهداد که منحصر به فرد هست قدیمی ترین درفش فلزی جهانه که توی کاوش‌های شهداد پیدا شده و موسوم به درفش شهداد هست. آبنباد آبنبادیه که توی استان کرمان برج دیدبانی هست. اینجا آسیاب آبی دوقلوی شهداده، مربوط به دوره قاجاریه و تنها آسیابیه که توی استان کرمان برج دیدبانی داره. حالا داخل بریم مشاهده میکنین که بخشی از اون جایگاهی بوده که به اصطلاح مردم می اومدن با گندماشون یه جا می نشستن و به نوبت گندماشون رو آرد میکردن، آسیاب میکردن. انتهای این راه رو اونجا به اصطلاح اون تنوره ها تعبیه شده، 2 تا تنوره که گندم ها اونجا آرد میشده و از این قسمت به بیرون هم میشده. سمت چپ هم یه واحد است که اینجا به نوبت می نشستن تا نوبتشون بشه، یکی یکی هر موقع که نوبتشون میشد گندم ها رو میوردن برای اینکه اینجا عمل اون آرد شدن انجام میشد. یکی بیا صحبت کنه، یکی بیا بگی که آقا اینجا به خاطر قابلیت‌های به کلاس اینم آبنبار بازارتکی بود. الان آقای
نه یا این خونه قدیمی ها رو خراب کنیم بگیم میخوایم تر بسازیم. من نرفتم. این هم یکی از اون مغازه های صنایع دستیه که شما ملاحظه می‌فرمایین. خب بر صورت تولیداتشون رو مردم میارن اینجا، تولیدات صنایع دستیشون رو میارن به مسافرها عرضه میکنن. شهرداد در زمان قدیم شاهراه اصلی بوده بین استان‌های سیستان و بلوچستان، کرمان و خراسان جنوبی و محل بارانداز کاروانیانی که می اومدن به شهرداد این ناحیه بوده. اینجا بافت قدیم شهرداد، بافت تاریخی شهرداد بوده که اینجا بازار هست، خانه تاریخی صادقه ها هست، آب انبار هست، مسجد هست و کاروان ها در زمان قدیم می اومدن اینجا اتراق میکردن و محل داد و ستدشون این ناحیه بوده و اینجا بهش میگفتن اشترخوف یا شترخوف که کاروانه اشتار می اومدن اینجا، باراندازشون این ناحیه بوده و خب مبادلاتشون انجام میدن و توی این بازار هم قدیم ها خب خیلی رونق داشته، احیا بوده. خب زلزله سال 60 باعث تخریب اینجا شد ولی ما توی بحث میراث فرهنگی دنبال کردیم، داریم مرمت میکنیم، بازسازی میکنیم، احیا میکنیم، انشالله بتونیم با مشارکت مردم و مالکین اینجا رو مجدد احیا کنیم. بله؟ شهر سوخته ضرور باشه. اینجا به عبارتی شهر قدیم شهرداده، یعنی شهرداد قدیم زمان قدیم این ناحیه بوده و کم کم به قسمت فعلی شهر مردم مهاجرت کردن و اون قسمت شکل گرفته. این مجموعی که شما مشاهده میکنین تقریبا 4200 سال قدمت داره و متشکل از 4 واحد مسکونیه، یعنی اینجا سکونتگاه هاشون بوده، اینجا ساکن بودن، زندگی میکردن و کشاورزی میکردن و شمال جنوب این قسمت باز گورستانشون بوده. از گورستانهای شهرداد در کاوش‌هایی که سال 50 به بعد انجام شده 3000 شیء باستانی و تاریخی کشف شده که مهمترین آنها درفش شهرداد و یا همون پرچم شهرداد است، پرچم فلزی شهرداد که منحصر به فرده و توی دنیا نمونه نداره، منحصر به فرده. اینجا روستای شفیع آباده، روستای هدف گردشگری از توابع بخش شهرداد. درود بر شما. سلام برادر. اصلا نباشید. خیلی خوش آمدید. خوبه این سلامتین؟ سلامت باشین قربانشون. نه اتفاقا من برنامه‌اش داشتم. مشتاق جو بیاد تو. این قلعه شفیع آباده. اینجا شفیع آباده؟ بله قلعه شفیع آباده. خدا بیا مرزا قدیمی ها اینجا زندگی میکردن، بیجا مشهد میومدن اینجا نمک میوردن، اشتر بیده بار منداختن. خدا رحمت چکن توی خونا بیدن زندگی میکردن. باشه برم. من میگم اینجا جدای اونجا هم جدایی. اونجا مثلا عادی سوتولا مثلا.
فاطمه این پاکت برمی‌داری خودت. روستای شفی‌آباد تو 20 کیلومتری کلوتاست. کلوتا اولین اثر طبیعی ثبت شده تو جهانه. بابت همین باعث شده که روستای ما بهتر دیده بشه و گردشگرای زیادی که میخوان برن تو کلوتا، یعنی برای اقامت و حالا گشت و گذار و استراحت، میان تو روستای ما. همین خودش خب باعث شده که ما مثلا تو صنایع دستی هم خیلی موفق باشیم. گردشگر که میان مثلا چنین خدمات رو بهش ارائه میدیم تو زمینه صنایع دستی. ما داریم سعی میکنیم تو روستاهای مختلف زنای زیادی رو توانمند کنیم. زنایی هستن که دارن هنر میدوزن تو خونه هاشون، اما حواسشون نیست که اون حق و حقوقشون داره پایمال میشه. داریم سعی میکنیم که واسطه دیگه در کار نباشه و حالتی گروه ما واسطه باشه و سود مستقیم تو جیب خود دوزنده بره. و اینجایی که الان ما تو این فضا قرار گرفتیم حمام تاریخی روستای شفی‌آباد هست که قبلا یه جای متروکه‌ای بود و زمانی که تشکل گوجینو شکل گرفت و خانم‌ها دور هم جمع شدن و فعالیت‌های مردمی انجام دادن. کاری که انجام دادن احیای یه سری عروسک‌های بومی محلی بود، سوزندوزیشون بود و شروع به فعالیت کردن و تقریبا 1.5 سال فعالیت کردن این 6 نفر تا تونستن شرایط یه گروه بودن رو مهیا کنن و اتفاق خیلی خوبی افتاد. در کنار کاری که انجام میدادیم ویدیو مشارکتی هم کار کردیم و این موضوع خیلی کمک کرد که خیلی آدما بتونن به ما ملحق بشن. من یه گروه خانم هستیم، خرج درآمدمون از همین راه غرفه صنایع دستی. خب صنایع دستیشون رو میارم میذارم اینجا برای فروش. اینم خودم میبافم. یه عروسی که گلیم بافته، اسمش هم گل گلیموه. اینم که هستش کرکوت کبیرمون بوده. ما اومدیم یه نمادی اینجا بافتیم به عنوان جا کلیدی. حالا دوست داشته باشن خرید میکنن، دوست نداشته باشن چیزی نیستش. در کنار کار خانمای دوستانم گذاشتن برای فروش است. این کار ما بهش میگیم پته دوزی. واسطه این پته رو میآوردن تو روستاهای مختلف میدادن به خانم‌های خانه‌دار، میگفتن اینو برای ما بدوزی. منی که زن توی روستا هستم خب مجبورم باید بدوزم امر معاش زندگیمو به دست بیارم، ولی خب متاسفانه واسطه به اون صورت پول خوبی بهمون نمیداد، ولی خب مجبور بودیم دیگه، هیچ بازار دیگه هم نداشتیم. ما اومدیم چیکار کردیم؟ گفتیم خب اینجوری نمیشه، ما که هنر داریم، گردشگرام که دارن تو روستامون میان، چرا خودمون کاری نمیکنیم؟ 6 نفر اومدیم، 6 نفرم بودیم، اومدیم پول روی همدیگه گذاشتیم، مواد اولیه خریدیم. خودمون شروع کردیم به دوختن. ورودی روستامون یه قلعه است، همونجا بساط کردیم. اونجا بساط کردیم و شروع کردیم به فروختن. اولین پولی که به دست آوردیم بهش دست نزدیم. گفتیم بچه‌ها بیاین داوطلبانه بازم این سودا رو بازم بزنیم تو صندوق، خود صندوقمون قوی‌تر بشه، جون بگیره. باز هی مواد اولیه خریدیم، هی تولید کردیم. هی مواد اولیه خریدیم، تولید کردیم. حتی شاید اوایل خیلی فروش خوبی هم نداشتیم. ولی خب روحیه‌مون از دست ندادیم، کماکان به کارمون ادامه دادیم. تا اینکه خدا شکر هم فروشمون بهتر شد، هم کم و بیش رو آدما تاثیرگذار بودیم. اینجوری مردم آگاه شدن که ما داریم چه کاری انجام میدیم، برای چه اهدافی داریم تلاش میکنیم و چقدر میتونه مثلا رو جوامع محلی و استقلال بانوان خیلی تاثیر بذاره. و اتفاق جالبتری که بین این مثلا پروژه و کاری که افتاد، اتفاق خیلی خوبی افتاد، این بود که خیلی از خانوما سهم آب داشتن و گفتین که زمانی که ما داریم 100% این سودو داریم میبریم، چه خوبه که یه کار منفعتی بتونیم انجام بدیم. تصمیم گرفتی از محصولی که داریم تولید میکنیم و سود زیادی داریم میبریم در مقابل زمانی که واسطه میومد و محصولی که 100 تومن قیمتش بود و به ما 20,000 تومن میداد و نهایت این محصولی که خودمون داشتیم تولید میکردیم و سود خودمون داشتیم میبردیم، اونجا تصمیم گرفتیم که کار منفعتی میتونیم انجام بدیم و تصمیم گرفتیم با جمع که 15% از فروش محصولاتمون رو برای احیا و مرمت قناتامون بذاریم. تعدادمون زیاد شد و این 15,000 تومنا، این 20,000 تومنا، این 50,000 تومنا و 100,000 تومنا جمع شد تا تونستیم به یک قنات مثلا 13 میلیون کمک کنیم. اینجا مزارع سیر روستای شفی‌آباد هست. البته عمده سیر شهداد روستاهای ابراهیم آباد و روستای دیگه کشت میشه و در کل توی منطقه شهداد بالغ بر 600 هکتار زمین زیر کشت سیر قرار گرفته و سیر شهداد به نوعی الان داره صادر میشه به حوزه خلیج فارس. نه باید به این
هوا بریم بالا اون بلندی. اینجا بیابان لوت کلوت‌های شهداده و در واقع ما 40 کیلومتر از شهداد دور شدیم به سمت شمال شهر شهداد و به این نقطه رسیدیم. این کلوت‌ها در اثر فرسایش درست شدن و گردشگرانی که وارد منطقه شهداد میشن عمدتاً میان اینجا و از زیبایی‌های این منطقه استفاده میکنن. سمت راست من که مشاهده میکنین اونجا گندمبریان هست با فاصله تقریبا 40 کیلومتر تا این نقطه که ما ایستادیم. گندمبریان هم یکی از نقاطی که هست که مسافر به اون نقطه میره و به تنهایی خودش یک جاذبه محسوب میشه. و در کنار این ما جریان رود شور رو داریم با غلظت بالای نمک، به تنهایی باز خودش یه جاذبه میتونه باشه برای گردشگران و مسافرین. و این رود شور تقریبا 300 کیلومتر در کویر رو پیمایش میکنه و در نهایت به گود نمک ختم میشه و باز هم خودش اونجا یه جاذبه درست شده. اینجا پارک نبکا یا جنگل نبکا یکی دیگه از جاذبه های شهداده. به حضور هستم که نحوه تشکیل این نبکاها به این شکلی که این درختچه ها بهشون میگیم گز. یه درخت کویریه و خودروست که اینجا سبز میشه و در اثر جمع شدن این ماسه های بادی یا روان ماسه ها که از سمت لوت میان دور اینها احاطه میشه در اثر وزش طوفانی که تو منطقه هست و اینا کم کم به این شکل تبدیل میشه و دو مرتبه این بوته گز از لابلای اینها رشد میکنه میاد بالا و دو مرتبه حرکت ماسه ها ادامه پیدا میکنه. در نهایت اینها شکل میگیره که مرتفع ترین نبکاهای دنیا همین نبکاهای دشت شهداد هست. دقیقاً همه اینها در مجموع در کنار هم شکل داده شده و باعث شده که مردم خب بیان بر صورت اینجا ورود کنن توی صنعت گردشگری، بومگردی احداث کنن یا هتل بزنن و سرمایه گذارهایی که الان در حال حاضر به این سمت و سو دارن میان فقط به واسطه همین جاذبه های دشت کویره.